از نام خو، از نام آل و اله خو، فرا رسیدن عید نوروز بزرگوار همه خلق از تحت دل مبارک باد کنم و بر این روز خوشبختی آرزو کنم. یکی امروز یک خوشبختی برد از برای تو مشکشت کار بهاره همیشه خوشبخت بامد، همیشه در حق عید نوروزت چیز کشت کار بهاره نو کوریم با وجود بارند، از نو استیصال کنند انشالله حاصل نو اصلا به دست بارم برای دی خلق همه مینتکشین تاجیکستان مبارک باد کنم. من امروز به مناسبت روز نوروز آمدگی از نام خودم و از نام همه اشغال خانه خودم تمام خلق، تمام مردم جمهوری تاجیکستان و خلق بدخشان کوهی تبریک مبارکباد گفته با همه آنها خوشبختی، خرسندی و در خاندان آنها همیشه خرسندی و خوشبختی باشد. شاگون بهار مبارک، نوروز شد و لاله خوش رنگ برآمد، بلبل به تماشای دفی چنگ برآمد، مرغان هوا زده جمله به یک بار، مرغی دل من از قفسی تنگ برآمد. ای پدر برخیز نوروزی بکن تا تو را رحمت کند پروردگار، با جک بده روغن بده هرچی بده رخصت بکن.